امام حسن علیه السلام باید تو که در تاریخ بریز موشم است. امام حسن کدازو بینیش خو، کدازو فکر خو، کدازو بصیرت خو، کدازو شعور خو، امات سول کد. چرا سول کد امام؟ کداز بدترین خلق از زمان معاویه لعنت الله علیه سول کد. چرا؟ متوجه بود که معاویه اگر جنگ کنم هم نیروی انسانی را هم شیعیان را از دست میدون، هم از او بعد خوب توجه کن. امام این فهمیده بود که از او بعد اگر مرا امام اسیر کد، از بعد آزاد کد، منی پورا تاریخ اسلام ای گفته میشه که معاویه امام حسن را آزاد کد. امام فهمید، امام متوجه شد، امام پریدیکت کد که قبل از اینکه ما این مصیبت بر سر از ما و بر سر امت اسلامی باید از خاطر بی‌وفایی و افرادها اماد ناچار شد به صلح. اینمین چی که اماد صلح کراو کد امام را، امی افرادها، امی انسانها، امی شیعیان امام را از بعد چی بگن؟ چرا صلح کدی؟ چرا صلح کدی تو کسی هستی که از صلح خو مؤمنین را کس ذلیل کدی؟ لا اکبر. فهم خورا اینی رو میخوایم بگم تا آخر از من اینمی نکته یا فهم خورا، فکر خورا، تینکینگ خورا، دیسیژن خورا او را مقدم کد، پریارتی داد برای فهم امام. اینی مصیبت منی معاشره از ما، اینی مصیبت امروز پیدا شده. هر گمی دینی را تو بیزن منی سوشال میدیا هر دویم آدم مایا برای بغض نه بغض کد علما داره کدی ملاها داره. اگر تو یک روایت اهل بیت دارم بگی اونجی ما اور توجیه مونه توضیح میده برای تو نه امامی تا نگفته و این مصیبت در امروز در منی سوسایتی از ما منی جوانها پیدا شده و امتحان شده رਹੀه. امتحان مشده رਹੀه. امام هوشیاری نشان داد صلح کد، لیکن امینا آمدم چرا امام صلح کدی تو فهم خورا، فکر خورا، در اون نتیجه که رسیده بود از طریق صلح آمدن گفتن چرا امام صلح کدی؟ فعل شد همراه با امام، مردود شد گفته فارسی زبان ها، فعل شد. عبیدالله ابن عباس اگر آمد 1 کروڑ دینار مگی کروڑا دینار او رشوت خورد سودا شد او رفت. بابا امونایی که کد امام بود، کد امام حسن علیه السلام بود، اونها امام را درم که چرا صلح کد؟ خدا آمد از امام حسن علیه السلام در مقابل وجود خودش مد نظر گرفته، از صلح امتحان گرفت. خدا از امام حسن هم امتحان میگیره درو میگه تو اینجا باید صلح کنی مطابق رضو شرایط که دیگه بفهم و دیگه چه کار منکت صلح. این می کار در سرزمین کربلا بالعکس شد. اونجا امتحان صلح بود، اینجا امتحان جنگ بود، اینجا امتحان تحریک بود، اینجا امتحان قیام بود، اینجا امتحان ازی بود که در مقابل 30,000 فوج باید امام استعده شونه و دیدی که چانتی شد غلبیل شد. چند نفر مند؟ 72 نفر. عبدالله ابن عباس که رشته داری امام بودم و زمانه ما گفتم کم تکرار منم او اماد فهم خود و نگاهی دیگه درو گفتم روزا آلی از انگلی دیگه مگم اماد فهم خود، اماد فیصله خود، اماد سوچ خود مقدم کد بر سوچ امام حسین علیه السلام. اینی که مردم اماد سوچ امام حسن را مورد کریتیزایز قرار داده، صلح یعنی تنقید کد، این جماعت درو امام را حرکت شد مورد تنقید قرار میدم که نرو یا امام. ابن عباس ولی انسان ها شد فعل شد نرو یا امام خبر بود این جماعت سوچ از خود خوره، دیسیژن از خود خوره، امو انالایز از خود خوره، تزیه از خود خوره، او را بر تزیه امام مقدم مونه درو.